نامه که شما مرحوم فرمودید در مورد شخصی برام آقای حسینی نمیشستم من به فرضم فقیر باشه. خود ابن مرجمان فقیر بود و بسیار از صحابه پیغمبر مشرف بودن. بعد از پیغمبر چه کردن؟ علی رضی الله فرمود بعد رحلت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ارتد الناس جمیعا، همه مردم مرتد شدن الا ثلاثه او خمسه او سبعه. صحبت کردن در مورد عرفان تصوف نیاز به اذن مخصوص است. بعد از اون آقا سوال کرد این اجازه شما از کیه؟ از کی اجازه صحبت دارید؟ و در مورد توحید یا در مورد درویشی و نقل قول از بزرگان میکنی، خودی نقل قول معصیت کبیره است. آیا اجازه داری نقل قول میکنی یا نه؟ اگه اجازه در بیار. مسلمان ندارن. و بسیار از دشمنان دین در لباس دوستی در میان که بتوان اصل دین را نابود کنن، کما که در همین حکومت میبینیم این همه جنایاتی که رخ میده برابر قانون اساسی نیست. قانون اساسی ما چیز دیگریه. پس این همه جنایات برای چی رخ میده؟ برای که منافقین میخوان قانون اساسی را که اساس دین مقدس اسلام است منظم ببرن و بدنام کنن. اون که وارد مسائل سیاسی میشه مسلماً مأموریت داره، برای که ما در سیاست به هیچ وجه دخالت نمی‌کنیم. چرا؟ سیاست آلودگی داره، دروغ هم راشه، پشتمندازی هم راشه، نفاق هم راشه و درویشی ضد همه اینا هست. تصوف ضد همه هست. اونایی که واقعا بخوان در مورد حقیقت این سلسله تحقیق کنن برن آثار خدای خوبانی رو بخونن، تفسیر سوره حمدش بخونن، ببینن در میان میلیون ها نفر علما ایشون کی رو معرفی میکنه. اساس سوسانش های گنابادی، محیدین عربی، مولا عبدالرزاق کاشانی رو که اون دو تا ازش مشایخ بودن ایشون قطب وقت دارن. بقیه چطور؟ چرا از بقیه نام نمیبره؟ مرحوم شاه‌آبادی مرشدش بود، چرا از مرحوم هاشمی شاه‌آبادی نام نبرده؟ بله، با اونها باید این جواب داد که آقا اینا چیه؟ علت چیه؟ بس اینا حرکات است که اشخاص برای میل خودشون انجام میدن و ربطی به سلسله نداره و مطلقاً به دین هم ربطی نداره، برای که دین به هیچ وجه من الوجوه به هیچ کسی توهین نمیکنه. ائمه هدی علیهم السلام هیچ کدامشون برای علیه حکومت‌های اون زمان حتی ظالم بودن قیام نکردن. حسین علیه السلام قیام نکرده، نهضته برای بیداری اظهار کرد، همون رویه که پیغمبر اکرم داشت که خداوند به پیغمبرش میگه لست علیهم بمسیطر، تو حق فرماندهی به خلق من نداری، انما انت مذکرون، ای با تذکر بدی. وظیفه مأمورین الهی ام از نبی یا ولی یا وصی تذکر دادنه که با تذکر بدن. بقیه دشمنان یا دانا هستن یا دشمن نادان هستن یا دوست نادان هستن، دخالت های بیجایی میکنن، نتیجه در این دخالت بیجا اختلافات پیش میارن. این ربط به اصل تصوف و درویشی مطلقاً نداره. شما در کتاب 4 جلدی داره خدای خمینی به نام نظریات فلسفی ایشون، این بررسی کنید ببینید تصوف و عرفان را چه معرفی میکنن. میگه فرق عارف و صوفی این است که عارف میدونه که فلان خانه
در فلان کشور، در فلان شهر، در فلان خیابان و در فلان کوچه واقع هست، اما تو خونه نرفته. اینو میگن عارف. این میدونه. صوفی کسی است تو خونه نشسته. عارف اون کسی است که به نام تقریرات فلسفی کتابش. عارف اون کسی است که مفاسد اخلاقی رو میدونه ولی خودش مهذب به فضائل اخلاقی نشده. اما صوفی اون است که از رضایل اخلاقی صاف شده باشه. اینجاست که اونها که وارد مسائل سیاسی میشن به این پشت میدن، به اون توهین میکنن، اینها یا دوست نادان هستند یا دشمن دانا هستند. والله میفرماد که ایجاد فساد از قتل بدتره، ایجاد اختشاش از قتل بدتره. به همین جهت گاهی میبینیم که ائمه هدی علیهم السلام مثلا خلفای بنی عباس را حتی امیرالمومنین رو خطاب میکردن، احترام میکردن. خب اونها نمیشناختن از باطنی، از ظاهر میشناختن. که وقتی که خود هارون رشید امام موسی کاظم علیه السلام رو دعوت میکنه از مدینه به بغداد، حضرت که نزدیک بغداد میشن به امین مأمون دستور میده که برید افسار اصل حضرت امام موسی کاظم علیه السلام بگیرید. یکی رکاب چپشون بگیرید، یکی رکاب راستشون، با تجلیل بیاریدش اینجا. سر جا خودش حضرت نشوند. موقع رفتن خب هدیه که به حضرت تقدیم کرد در شأن خودش بود. امین مأمون سوال کردن ای پدر، این کی بود که این همه برش تجلیل و تکریم و تعظیم قائل شدی؟ امپراتورها وارد شدن تمچوار نکردی. خب هارون رشید مرد عالم بود. خلفای بنی عباس و بنی امیه همشون علم ظاهری رو میدونستن. گفت این خلیفت الله است. سوال کردن که شما چه کار هستید پس؟ گفت من انتخابی مردم هستم، پادشاه مردم هستم. گفتم پس شما که میدونید خلیفت الله هست چرا حق را به حقدار نمیدید؟ خب سخن بسیار حکیمانه بیان کرد هارون. گفت الملک عقیم النور چشمان من. شهوت ریاست شهوت شوخی بردار نیست. کور و کره شمشیر میزنه، هر چی که جلوی شمشیرش باشه، پدر باشه، مادر باشه، زن باشه، بچه باشه، از این میبره. شما که دو نور چشم من هستین، اگر بدانم که در ملک من، در حکومت من، با که میدونم وارث من هستین، ولی اگر بدم در حال حاضر نسبت به حکومت من چشم داشته دارید، سر هر دو رو میبرم. و همین جهت ائمه هدی علیهم السلام میفرمایند الفتنه اشد من القتل. ایجاد فتنه از قتل بدتره. امنیت باید غنیمت شمرد، احترام گذاشت. بله. پس اینا که این مطالبه بیان میکنن یا دوستان نادان هستن یا دشمن دانا هستن. برشون نباید احرامی به توجه کرد. بله. آقای دیگرم سوال کردن که راه 100,000 ساله فقر و مردان را چگونه میتوان در یک لحظه طی کرد؟ همونطور که خواب میبینی تا 1 ساعت قبل نمیدونسته بلوغ چی هستن، میخوابی خواب میبینی. چطور تمام رموز بلوغ را در این 1 ثانیه تعلیم گرفتی؟ این است که میفرمند نه مغرور بشو نه ناامید باش. غره مشو که مرکب مردان مرد را در سنگلاخ بادیه پیها بریدند. نومید هم مباش که رندان روزگار با یک نظر به طارم اعلا رسیدند. این نیست که زمان لازم نیست، احتیاجی به زمان نداره.
همون خوابی که ما میبینیم در مورد بسیار مسائل. من این هر همه رو به تکا بیان میکنن. از اون شخص با سوال کرد شما این حرفا که میزنید اجازه دارید یا نه؟ بدون اجازه بسیار حرف میزنن، حرفم بی خوده و به همین جهت خلق خدا رو تحریک میکنن برای علیه ما. خب اون خلق بیچاره که بیشتر نداره که اون نمیفهم موضوع چی هستن و اینا خب دشمنتر هاشن برای ما.